سلام دوستای عزیز، سارا هستم. شما را بسیار خوش آمدید میگم به این ویدیو. امیدوارم از مرجع کسین جور صحت سلامت باشین و شما تشکری میکنم از اینکه ویدیو را بر دیدن انتخاب کردین. موضوع ویدیو امروز ما در مورد آموزش یک آهنگ بسیار زیبای پشتو است که به انتخاب یکی از دوست ما این ویدیو آماده میشه. در شروع ویدیو میخوایم از تمام شما عزیزان سپاسگزاری کنم به خاطر حمایتتان از این کانال. شما ویدیوها رو میبینین و لایک میکنین و خدا کنه که امکانات داشته باشین که شیر کنین به دوستایتان و تشکری خاص دارم از کسانی که کامنت های بسیار زیبا و پر انرژی مثبت بر ما پست میکنن. میریم شروع میکنیم دوستای عزیز. ای ملنگ راشه تیاو کار بکه لیت تاویز را که یادم درن لیرمی کغم. ما اولین بار است که امی هنرمند اصلا در موردش شنیدم و اولین بار بود که ما یک آهنگ از اینا فرمایش گرفتم و من نفهم که از افغانستان هستن یا از پاکستان هستن این هنرمند. ما قدر معلومات پیدا کردم نتونستم، خب قدر وقتم نداشتم که بپالم. شما اگر معلومات دارین بر ما همچنان پست کنین دوستای عزیز. این آهنگ زیبا که توسط شاه فاروق خوانده شده که آهنگ جدید است از 2023 است. من این آهنگ میخوایم که از اف بخوانم و این آهنگ در دوریان مود یا اسکیل جور شده که در موسیقی کلاسیک هندی به نام تات کافی یاد میشه، یعنی نوت های تات کافی را داره که گا و نی از این فلات و یا کومل میباشه. هیچ نوتی بیرون از اسکیل در این آهنگ استفاده نشده. میریم از اف ایره ما میخوانیم. خب اسکیل ما چی رقم است اگر ما از اف بخوانیم؟ یعنی کدام نوت ها در این آهنگ استفاده شده؟ ساری ماینر اسکیل است. از ده اضافه تر دیگه بالا استفاده نمیشه و نی از اینجا استفاده میشه. خب اینتروی از این توسط فکر کنم که رباب نواخته شده و او نمیتونیم که ما عین زیبایی که در رباب داره او را با هارمونیا کار کنیم، ولی من اوتاش بر شما میگم کسانی که رباب کار میکنم همچنین کسی که با هارمونیا کار میکنه اگر طبل نواز دادم نداشته باشه مشکل است که این اینترو رو بنوازه، برزی که اولی اینترو نواخته میشه بعد از طبله نواخته میشه و چون من توسط امی اپلیکیشن های طبله کار میکنم و برای ما مشکل است ما طبله نواز ندارم. ما باز یک اینتروی بسیار کوچک نواختیم که باز در قسمت آخر انترو را ما فقط نواختیم. شما ما می نوازم ولی شما خودتان انتخاب میکنید که چی رقم می نوازین. خب آهنگ انتروی آهنگ از اینمی اف ماینر کورد شروع میشه و از پا شروع میشه. پانی ساکا پا مگا مگره گره ساسا نیسا نی رسا سانی پا ساسا رسا. ما فقط همین اینتروی اینمی قسمت آخرشه اینه تو انتخاب کردیم و میخوانم. بعد از این سر اف ماینر کورد استارت میشیم و آهنگ از این میجه شروع میشه. ای ملنگ راشه تیاو کار وکا لیتا ویز را کلیادم زرن لیری میکم. ای ملنگ راشه تیاو کار وکا لیتا ویز را کلیادم زرن لیری میکم. امرا یک انگشت. ای ملنگ یعنی آهنگ از سر شروع میشه. سا پاپا ای ملنگ راشتیو کاروکا بعد از یک فلر است که فلرش قسمی است یعنی گاری سا ساری گپا. ای ملنگ راشتیو کاروکا لیتا ویز را کلیادم زن لیری میکم. امرا یک انگشت. ملنگ
karvuka Lata vizraka yadam Zrana liri mekagam دوستای عزیز اینمی کل آهنگ است، یعنی انترا واسطایی نداره، تمام آهنگ یک رقم است. دوستای عزیز انترلودش چه رقم است؟ از اینمی اف ماینر کورد شروع میشه و از ری شروع میشه. خب امرا یک انگشتال کار میکنم. این انترلودش است که باز دوباره آهنگ از اینمی اف ماینر کورد این چیز خوانده میشه. ریتمی که در این استفاده شده دوستای عزیز دادره می باشه که مخصوص دادره پشتو است. میریم و در دادره پشتو ما را در تمپوی سی تمرین میکنیم.